ما یوتیوبرها زندگی سختی داریم، نیمه شوخی نیمه جدی. همونطور که همه میدونیم یوتیوب فیلتره و برای دسترسی بهش برای کاربرای معمولی VPN با کیفیت میخواد. چند هفته پیش یه بحث جالبی روی توییتر شکل گرفت. صحبت سر این بودش که اگر یه روزی یوتیوب از فیلتر در بیاد چه اتفاقی واقعا میفته. چون VPN احتیاج نیست برای دسترسی به یوتیوب، افراد با IP ایران وارد یوتیوب میشن و چون یوتیوب هیچ تبلیغی نداره که بهشون نشون بده و درآمدزایی بکنه، عملا درآمد یوتیوبرها هم صفر میشه یا خیلی کم میشه که بده. ولی خب دسترسی به یوتیوب چیز خوبیه. ترافیک یوتیوب کلی زیاد میشه، کلی بیننده ها و ویو ها و لایک ها و کامنت ها میره بالا که خوبه. و بعد از چند روز بحث و جدل همه به این نتیجه رسیدیم که اتفاق خوبیه، در کل در جمع اتفاق خوبیه، حتی اگر در کوتاه مدت درآمد یوتیوبرها ریزش بکنه. ولی این داستان یه تیکه دیگه هم داره و اونم تحریم هاست. ما کم و بیش با مکانیزم فیلترینگ آشناییم، به خاطر اینکه کلی ساله که خبرنگارا هستن، گزارش کیفیت اینترنت هست و کم و بیش میدونیم که فیلترینگ چی کار میکنه و چه جوری. ولی چیزی که ازش اطلاع زیاد نداریم تحریماست و اینم یه بعد خیلی جالب، غمگین ولی جالب دیگه‌ای به قضیه یوتیوب اضافه میکنه. دلیلی هم که زیاد در مورد تحریما صحبت نمی‌کنیم اینه که یک، همیشه خانه دوم بوده. اول از فیلترینگ باید بگذریم که به تحریم بخوریم و دو، کسایی که فعال اینترنت آزاد هستن رو توییتر حداقل می جنگن، خیلی به تحریما هیچ وقت نمی پردازن. حدس من اینه که تنبلیه، احساس میکنم تنبلی ذهنیه، حالا مؤدبانش این بود. ولی بیاین این بعد تحریم رو هم بررسی کنیم. فیلترینگ یه روزی در آینده، روزگاری فیلترینگ در اومد، بیایم پیش بینی بکنیم که واقعا چه اتفاقی میفته. ولی قبل از اینکه بریم سراغ تحریما، میخوایم چند قدم بیایم عقب، موضوع رو با حوصله باز کنیم. توی این ویدیو با امیر عباس صحبت کردم، با سعید مدیرعامل زیگزاگ در مورد آمار و تعداد یوتیوبرها، با مجتبی مدیرعامل جریان که از این بیزنس هاست که واسطه بین شرکت‌های ایرانی و اینفلوئنسرها، و با مصطفی یکی از مدیرای آپارات صحبت کردم در مورد درآمدزایی. در انتها با یکی از جوان‌ترین یوتیوبرام صحبت میکنم. گفتم اگه با یکی از پیرترین یوتیوبرها صحبت میکنم، با جوان‌ترینشون هم صحبت کنم. اینکه یوتیوبرهای فارسی زبان درآمد نسبتاً خوب دلاری از یوتیوب دارن چند بعد داره. اولش اینه که یوتیوب تو ایران فیلتره. دوم و جالبتر اینه که ایرانی ها از VPN های استفاده میکنن که آیپیشون رو میندازه توی اروپا و آمریکا. عملا با استفاده از این VPN ها ما میشیم اروپایی با درآمد متوسط مثلا 50,000 یورو در سال. و البته یه تیکه دیگه هم هست، یوتیوب به ما تبلیغ نشون میده، به ما که تو ایرانیم ولی مثلا تو آلمانیم، و نیازی نداره که ما روی اون تبلیغ کلیک کنیم. لازم نیستش که تبلیغ واقعا ما رو جذب کنه و مؤثر باشه. همین که نشونمون بده کارش رو انجام داده و پولش رو از تبلیغ کننده میگیره. 5 سال پیش واقعا اینجا فقیر بود، محتوای فارسی اصلا نداشتیم، واقعا نداشتیم. یعنی برای بعضی از مباحث شما سرچ می‌کردی حتی یک دونه ریزالت فارسی هم نمی‌اومد، به ریزالت انگلیسی نشون میداد. ولی الان شاید خیلی فرق کرده. مثلا آمار داری که مثلا چند تا یوتیوبر فارس ایرانی داخل ایران داریم؟ ببین چیزی که توی لیست ما ثبت شده، یعنی درخواست دادن که به زیگزاگ نتورک درس وصل بشن، یه چیزی تو مایه‌های تا الان 25,000 نفره. من فکر میکنم که میشه ضرب در 3 کرد، یعنی 75,000 تا 100,000 تا یوتیوبر ما داریم داخل ایران. فکر میکنم این آمار منطقی تری باشه. که اینا کسایی که به شما درخواست میدن کسایی که اون مانیتایز چیزو گذروندن دیگه، مثلا 4,000 ساعت. نه خیلی هاشون مثلا
شرایط پایه رو پر کردن، یعنی 500 تا سابسکرایبر رو پر کردن. یه سری از بچه‌ها هستن الان دارن برای تولید محتواشو هزینه میکنن. یعنی اینجوری بهت بگم که طرف یه قسمت ویدیو میخواد بسازه، شاید $2,000 هزینه کنه برای اون یه قسمت که مثلا این تو دراز مدت براش بازدید خوب بگیره، هم کانالش رو رشد بده، هم بتونه مثلا خود اون ویدیو میلیونی بازدید بگیره، بتونه $7,000 مثلا از بغل ویدیو در بیاره، یا حداقل اینکه درآمدش با هزینهش سر به سر بشه ولی به کانال کمک کنه برای رشدش. شورت ویدیو هم میتونی بذاری یا اوکیه، ولی وقتی کریئتور ویدیوی بلند بخوای باشی عملاً باید 8 دقیقه ویدیو مثلا داشته باشی. تولید ویدیو 8 دقیقه‌ای واقعا ساده نیست. هم کامپیوتر قوی تر میخواد که اینو بپردازه، ادیتش میخواد، تجهیزات بهتری میخواد، میکروفون میخواد، دوربین خوب میخواد، شاید مثلا گوشی واقعا جواب نده. و تو این 5 سال یه اکوسیستمی هم مثلا شکل گرفته توی یوتیوب برای بحث نقد کردن درآمد. کلی ادیتور الان دارن کار میکنن، بعضی تامنیل طراحی میکنن، کلی دارن نون میخورن از بغلش. این وسط ما چند تا تبلیغ خارجی میبینیم. یوتیوب پولش رو از تبلیغ کننده میگیره، یوتیوبرها پولشون رو از شرکت یوتیوب میگیرن و یکم همچی سر تبلیغ دهنده ها کلاه میره. اونم تو بازی تبلیغات آنلاین ناچیزه، حتی اگر زیادم باشه who cares. یوتیوب براش بهتره که ما یعنی بهمون اد نشون بده، حالا حتی اگر کلیک هم نکنیم و اینا براش مهم نیست، چون ایمپرشن میفروشه نه کلیک ها روی ادا. آره دیگه ایمپرشن درست داره میفروشه. یعنی ممکنه شما مثلا کلیک و مثلا بیدینگ پرایسینگ روی کلیک باشه ولی بازم تهش سی پی ام رو حساب میکنه و تبدیل میکنه به سی پی سی. نکته اینجاست که هر قسمت از این زنجیره پاره بشه درآمد یوتیوبرها میفته. اگر یه روزی یوتیوب تصمیم بگیره که به کسایی که با VPN میان تبلیغ نشون نده، درآمد یوتیوبرها میریزه. اگر یه روزی گوگل از روی تایم زون یا سابقه سرچ یا موبایلت لوکیشن رو تعیین بکنه، درآمد یوتیوبرها میریزه. همین الانش هم حدس میزنم به طور متوسط 1/3 ترافیک رو تشخیص میده که ایرانه و پشتش یه ایرانیه. همچنین اگر یه روزی ایرانیا به جای استفاده از VPN هایی که معمولاً به آلمان و نمیدونم UK و کانادا و آمریکا وصل میشه، به جاش با VPN پاکستان یا امارات یا ترکیه وارد بشن، بازم درآمد یوتیوبرها میریزه. این لیستش کشوراست و متوسط درآمد یورویی که میتونن داشته باشن که رنگ‌های مختلف داره دیگه. مثلا امارات مثلا 24 کی اوله باید حتما آمریکا، آره دیگه، 1 USA 11 یورو متوسط درآمد. مثلا ترکیه 60م، یعنی مخاطبت از آمریکا بشه ترکیه 90% درآمدت میریزه. دلیلی هم که اکثرا به آلمان و اروپا وصل میشیم اینه که زیرساخت سرورهاشون توسعه یافته تره و اینترنتشون ارزون قیمت تر. امارات و ترکیه اینترنتشون خیلی گرونه و زیرساختشون اونقدر توسعه پیدا نکرده، ولی شاید 10 سال دیگه امارات و ترکیه هم یه زیرساختای قوی و قیمتای بهتری بدن و VPN های بهتری بتونیم داشته باشیم که به این کشورهای نزدیکتر وصل میشن و اون موقع هم باز درآمد یوتیوبرها یک کم میاد پایین، چون تبلیغ دهنده ها برای اون مارکت ها پول زیادی نمیدن. کانال خودم نشون دادم که این شناسایی بازدید ایرانی میرسه به 10%، دوباره میره بالا میشه 30%، دوباره میاد پایین میشه 10%، دوباره میره بالا میشه 30%. اینا VPN های تجاری رو میزنن، پروتکل های اصلی رو میبندن، مردم رو میارن به ویتوری و بقیه چیزها. ویتوری اگه خوب ستاپ نکنی آی پی لیک داره. حالا خودش خیلی امنه به نظر من تا جایی که من میدونم، ولی بعد ستاپ بشه فکر کنم آی پی لیک داشته. ممکنه این باشه که مثلا آدما بر اساس سایت هایی که میرن و فعالیت هایی که دارن یوتیوب اینا رو میذاره تو کاتگوری ایران، حالا جدا از این که VPNشون خوبه یا بده. آره چون لوکیشن شما کاملا مشخصه موقعی که تو جیمیل میری یا جای دیگه، و حتی روی گوشی موبایلت هم از روی کریرش میتونه بفهمه که شما داخل ایرانی. یعنی فکر کنم تیک تاک اینجوری میفهمید. گوگل با توجه به اینکه چند سال دارم باشون کار میکنم، حالا سالهای قبل تو ادز، الان تو ادز هستیم منتها حالا کم رنگ‌تر، و الان که یوتیوبه متوجه شدم که بسیار کاسبن. یعنی بحث شناسایی VPN هایی که آی پی لیک دادن و که از تقریبا فکر کنم 2 سال پیش که راه انداخت، به خاطر بحث مالیات بر درآمد آمریکا بوده. یعنی فشار آمریکا باعث شده که این کارو بکنه.
و اینا بازم به نفعش نیست که مثلا وی پی هایی که آی پی لیک دارن شناسایی بکنه. و البته اول زنجیره همین فیلترینگ یوتیوب. ایرانی‌ها با آی پی ایران نمیتونن به یوتیوب وصل شن و اگر یه روزی از فیلتر در بیاد درآمد یوتیوبرها میریزه. یه اتفاق جالبی که سال 2021 افتاد، روسیه به اوکراین حمله کرد و خیلی از شرکت‌های آمریکایی و اروپایی روسیه رو تحریم کردن و یه تأثیری هم روی یوتیوبرهای روسی داشت. یه نامه گرفتن که به علت تحریما درآمد دیگه نمیتونن داشته باشن و حسابای ادسنسشون کلاً بسته میشه. من یه چک کردم، یوتیوبرهای بزرگ روسیه هنوز به صورت مدام دارن روی یوتیوب ویدیو میذارن، ولی یک سری هم شروع کردن سوق دادن مخاطبینشون به آلترناتیو های بومی روسیه مثل وی کانکت و روتوب. الان خب شما تبلیغ فارسی میبینی روی ویدیوها، منتها اینا رو بر اساس زبان تنظیم میکنن، یعنی میری توی گوگل ادز میگی به فارسی زبانا نشون بده، حالا تو هر کشوری هستن، ولی اینکه بیای تارگت کنی بگی رنج آی پی ایران این تبلیغ رو ببینه، اصلا ایران تو کشورا نیست. یه جوری مثل اون تحریم روسیه که الان من یه ذره پای صحبت این یوتیوبرای کوچیک و متوسط و بزرگ روسی نشستم، یه ذره نشستم گوش کردم حرفاشونو. اگه اون یوتیوبر میلیون، صدها هزار یا میلیون ها ساب داشته باشه و این اتفاق بیفته، شاید راحت بتونه تبلیغات و اسپانسرینگ و دونیت بگیره و اون درآمد رو جبران کنه. ولی کار برای کسایی که تازه میخوان شروع کنن یکم پیچیده تره. ولی خب خوشبختانه یا بدبختانه ما سابقه و تجربه فیلتر شدن تلگرام و اینستاگرام رو داریم. الان که چه میدونم یه ویدیو طرف میذاره 2000 تا ویو میگیره، خب حاضر نی برای 2000 تا ویو شاید پول بده، ولی اگه این بشه 2 میلیون ویو چرا پول نده برنده؟ قطعا پول میده. دنبال اینه که دیده شه اون برنده، دنبال اینه که برند اورنس ایجاد کنه و خب طبیعتا میشه دیگه وقتی یوزرها بیشتر شد. ولی تو دراز مدت من فکر میکنم که قضیه مثل اینستاگرام میشه، یعنی کلی اسپانسر میاد. همین الانم برای من داره این اتفاق یواش یواش میفته، برای بعضی دیگه از بچه‌ها. ای بابا برق من رفت دقیقاً همون زمانی که کلا برقت رفت. آره کلا برق رفت بار دوم یعنی صبحم رفته یه بار و دوباره اومد. با ارشد خدمت شما صدا استور قرار امسال چندین ویدیو کار بکنیم. پارسال 3-4 تا کار کردم، با بهی مدیا کار کردم، با 1-2 تا مجموعه دیگه دارم صحبت میکنم. با اینکه فیلتره افراد زیادی دارن میان اسپانسر میشن، دلیلش هم چیزی که من متوجه شدم که هزینه تبلیغات توی اینستاگرام سر به فلک کشیده. البته یه نکته هم بگم، همین الان یوتیوب ما حداقل چیزی که من حس میکنم اینه که 2 دسته شده. یه دسته کسایی که جاهای دیگه دارن تولید محتوا میکنن، همون آره مثلا خیلی از روی اینستاگرام هم هستن. آره دیگه طرف اینستاگرام پیجشو داشته، گفته یوتیوب هم بزنم یه پول دلاری در بیارم. خب یه قشینن که به نظر من احتمالاً باز شدن یوتیوب و کم شدن درآمد دلاری قطعا به نفع اینا نیست و تحت تاثیر قرار میده اینا رو جد. ولی یه قشر دیگه هستن که واقعا یوتیوبرن و فقط تو یوتیوبن، از اولم اونجا بودن. تبلیغات توی یوتیوب مثل اینستاگرام نیست، خیلی جذاب‌تره به نظر من، چون محتوای شما تا ابد ویو میخوره. خب ولی محتوا داخل اینستاگرام دفن میشه و اصلا بعد یه مدتی دیگه بالا نمیاد که مثلا کسی بخواد تبلیغ برند تو رو ببینه. خیلی بحث اسپانسرینگ پاپولار نبوده به خاطر اینکه خیلی اصلا جایی نداشته، یعنی درآمد ادسنس رو طرف داشته، راضی هم بوده، بعد دردسرم کمتره دیگه. برای قرارداد، برای اسپانسرشیپ بعد قرارداد ببندی و کاغذ بفرستی و بحث کنی و بعد یارو میگه که راضی نبودم و به اندازه کافی نیومد و دقیقاً، یعنی این سر و کله زدن رو دیگه به جون نخریدن. حدود 5000 تا تولید کننده محتوا داریم که عضو سرویس درآمدزایی هستن، یعنی اون شرایط اولیه رو که شرایط اونم نزدیک به شرایط یوتیوبر رو پاس کردن، تونستن بیان درخواست بدن و میگیم هر چقدر که درآمد روی کانال تو ایجاد شد با تو شیر میکنیم، ولی ما تفاوت اینه که بین 50 تا 70% داریم با مخاطب شیر میکنیم، با تولید کننده داریم که ما 500 میلیون هم درآمد داریم. ولی این تابع اقتصاد کشور دیگه، یعنی اونجوری که 100% تابع اقتصاد کشوره، به خاطر اینکه از این ور هر چقدر که تبلیغات بیشتر باشه و رقابت برای گرفتن تبلیغ بیشتر باشه توی جایگاه تبلیغاتی، بالاخره خب یه محدودیتی وجود داره دیگه. یوتیوب یه جایی که حداقل تو ذهن من جایی که
بیشتر محتوای تخصصی میبینیم، بیشتر آموزش میبینیم، یا حالا مثلا یه ژانر دیگه استریم و اینا که داریم. خلاصه انگار محتواها تخصصی تر، عام نیست. خب چیزیه که باعث میشه تبلیغات بالک و اورنسی توی اینستاگرام خیلی جذاب تر باشه، یا چیزای روزمره زندگی. پروداکت ها و محصولاتی که تارگتد تر نیاز به مارکتینگ دارن، اتفاقا اونا بیشتر بتونن بهتر تو یوتیوب بهره ببرن. من همیشه موافق رفع فیلترم. اصلا کلا کانسپت فیلتر چیز چرتیه و میدونم که اگه این اتفاقم بیفته فردا صبح درآمد من یه دفعه میشه یک مثلا 5 6 این 4 سال درآمد من فقط همینه. ولی باز با این حال من منافع 85 میلیون ایرانی رو ترجیح میدم به منافع خودم، به شخصی که حالا من بگم که اینا تو قفس بمونن که من میخوام این وسط $2000 $3000 در ماه در بیارم. این نامردیه، با اینکه میدونم به ضررمه. این هنر تولید کننده محتواست که اگه این اتفاق افتاد بتونه استراتژیشو عوض بکنه که بتونه درآمدشو حفظ بکنه. و اما تحریم ها، واقعیت اینه که در معدود مواردی که یه چیزی از فیلتر در اومده که نمونه‌هاش هم خیلی کمه و یا از اول فیلتر نبوده، باز هم ما میریم تو دیوار، این دفعه دیوار تحریم ها، و احتمالش هست که یوتیوب هم مثل اینستاگرام و تلگرام رفتار کنه و بذاره رایگان ازش استفاده کنیم بدون اینکه تبلیغاتی داشته باشه بهمون نشون بده. ولی یه احتمال دیگه‌ای هم هست. به نظر من که رفع فیلتر نخواهد شد، چون که اصلا خیلی به شعارهای دولت و اینا من خودم اعتقاد ندارم، چون اصلا دست دولت نیست. ولی یه اتفاق دیگه‌ای که ممکنه وجود داشته باشه اینه که وقتی یوتیوب رفع فیلتر بشه، از سمت یوتیوب ایران تحریم بشه و 403 بده، به خاطر اینکه عملاً هیچ درآمدی از ایران نخواهد داشت و سرویس دادن به ایران یه مقداری براشون میک سنس نمیکنه، مثل خیلی از سرویس‌های گوگل که نمیان بالا. گوگل یه ذره از این نظر 2 استاندارد داره دیگه، مثلا کلاود همیشه 403 میگیریم ولی مثلا انالیتیکس نمیگیریم، یا اصلا انقدر آدم همش با میگیریم 403 میگیریم اونم، اصلا انقدر آدم وی پی انش روشنه اصلا یادش میره که چیا واسه است چجوریه. ولی خب خود مثلا سرچ دیگه، از سرچ هم درآمد نباید داشته باشه اصولا. سرچ ببین داره، خودشون هم میدونن دارن. یعنی من یه پارتنر منیجر داشتم توی ترکیه که میگفتش مثلا گوگل کلا تا وقتی که درآمد داشته باشه، حتی از کشورهای تحریم شده، تا وقتی که داکیومنت نشه جایی، یعنی اثبات نشه که این بیزینس توی ایرانه یا هر چیزی، سرویس میده. الان ببینید تارگتینگ ها روی گوگل ادز سرچ خب اینجوریه که مثلا شما رو کیورد داری تارگت میکنی، اصلا بحث لوکیشن نیست. مثلا چه میدونم خرید گل در تهران، خب خرید گل تهران یه همچی چیزی، و دیگه مهم نیست که حالا لوکیشن و یوزر کجاست، مهم اینه که چی سرچ میکنه و بنابراین از سرچ درآمد داره. ولی یوتیوب اینجوری نیست. یوتیوب دقیقاً باید شما یوزر رو تارگت بکنی و مثلا لوکیشنی باید تارگت بشه توی خیلی از مثلا کمپینا. اینجوریه که عملاً درآمدی نخواهد داشت از طریق ایران. بر من خیلی جالبه که هادی پرداوی کلی وقت و انرژی و احتمالاً پول خرج کرده که سرویس عالیش رو تبدیل کنه به زبان فارسی که فارسی زبان ها بتونن ازش استفاده کنن، که در نهایت بره پشت دیوار تحریم و باز نشه. بله، کدین فارسی باز نمیشه. حدس میزنم به خاطر اینکه سرورهای گوگل ممکنه خودش ما رو بسته باشه، ولی حدس میزنم چون روی سرورهای گوگل هاست میشه و یک سری قوانین جیو بلاکینگ روی سرورهای گوگل هست، امکان دسترسی به آی پی های ایران رو نمیده. خوشحال میشم اگه دارم اشتباه میکنم، خوشحال میشم اگر این واقعا مشکل فیلترینگ باشه، چون احساس میکنم که شاید با کنشگری و اینا میشه یه سایت آموزشی رو از فیلترینگ در آورد. Just for a good cause for children. And I actually think the same dynamic is now going to play out with code.org in Farsi as well. Yeah, actually I want ولی لزوما دستم به جیو بلاکینگ سرورهای گوگل نمیرسه. واقعا حیفه. گوگل گل سرسبد تحریم هاست، ولی تنها نمونه نیست. اطلسیان تو ایران باز نمیشه. اسپاتیفای یه زمانی فیلتر بود، چند هفته پیش از فیلتر در اومد، دیدیم تحریم هم هستیم. حتی صفحه اولش حتی این که مثلا ببینیم چه آهنگایی الان صفحه اولش و چه آهنگایی معروفه.
یکی 2 سال پیش کلی تیتر روی BBC و خبرگزاری‌های معتبر دنیا بود که آمریکا با معرفی D2 داره به آزادی در ایران کمک میکنه. یه استثناء تعریف کرده برای سرویس‌های تکنولوژی محور. خیلی مسخره است که BBC این تیتر رو همینجوری میزنه و هیچ دنبال قضیه رو نمیگیره که خب دقیقاً چه جوری به آزادی دسترسی ما کمک کرده. من خنگ که رشتم نرم افزار بوده بعد کار ژورنالیستیکی انجام بدم، برم این داکیومنت 100 صفحه‌ای رو وا کنم بخونم تا بفهمم که نه، این داکیومنت به صورت سوری میگه که ایرانی‌ها اجازه دارن از این سرویس‌ها استفاده کنن، ولی چند تا نکته: همچنان نقل و انتقال پول امکان نداره. همچنین باید اون شرکت‌ها راستی آزمایی کنن که این کسایی که عضو میشن ساین اپ میکنن از ارتش و سپاه و کسایی که به صورت خاص تو لیست تحریم‌های هوشمند هستن نباشن. یعنی ترجمهش اینه که نه تنها شرکت‌های خارجی امکان درآمد از ایرانی‌ها رو همچنان ندارن، بلکه باید هزینه کنن، راستی آزمایی کنن. این شخصی که میخواد جو روگن روی اسپاتیفای گوش کنه نکنه مثلا نظامی باشه، یا مثلا خدایی نکرده یکی برای نظم دادن به محور مقاومت از ترلو استفاده نکنه. انقدر این خبر فوری و داغ و تازه است که هنوز این تحریم‌ها رفع نشدن. من که سر زدم هنوز اون محدودیت‌ها بود، ولی به زودی شاهد این این محدودیت‌ها از بین میره. خیلی ها تا اسم تحریم میاد اولین واکنش اینه که تقصیر آخونده است که واکنش احمقانه ایه. بیایم فرض کنیم که تحریما اصلا تقصیر آقایونه حکومته که نیست. اولین باری که تحریم شدیم بعد از ملی شدن نفت بود، زمان مصدق، زمان شاه. ولی بیایم فرض کنیم که این حرف درسته و تحریم تقصیر حکومته. خب من چرا دارم تنبیه میشم؟ من چرا نمیتونم از سرویس گوگل کلاود استفاده کنم یا AWS یا اصلا یه کتاب بخرم از آمازون؟ حالا اصلا بگیم که منم مقصرم، من رأی دادم به پزشکیان، به مسیر انتخاباتی اعتقاد دارم، اسهال طلبم، صندوقی ندیدم که نخوام رأیمو بکنم توش. من مقصر، منم تنبیه بشم. اون این که انتخابات رو تحریم کرده چرا تنبیه میشه؟ اون بچه 12 سالی که میخواد کد یاد بگیره چرا تنبیه میشه؟ چرا نمیتونه بره رو code.org؟ این همه آدم به دنبال آزادی هن، به دنبال تغییر شرایط زندگیشون بودن و هستن و خواهند بود. اینا چرا نباید بتونن از چت جی پی تی یا مثلا آدوب استفاده کنن؟ تحریم ها یه فرم تنبیه گروهیه. تنبیه گروهی همیشه اشتباهه، همیشه غیر اخلاقیه، هیچ جور نمیشه ازش دفاع کرد. من فکر نمی کنم که کل مردم آمریکا بعد به خاطر سلاح فروختن به صدام تنبیه بشن، یا سلاح فروختن به عربستان تو همین چند سال گذشته، یا سلاح فروختن به اسرائیل تو همین چند روز پیش. فکر نمی‌کنم تقصیر مردم معمولی آمریکاست وقتی بایدن میاد قول مسئولیت به بن سلمان میده سر جریان قتل قاچوقچی. یکم داریم از مسئله یوتیوب دور میشیم، ولی خلاصه حرف اینه که تحریم‌ها هم دارن حسابی روی کیفیت اینترنت ما تاثیر میذارن. وقتش از دیگه نصف اون وقت و انرژی و سموکی که داریم برای فیلترنت، نصف اون بودجه‌ای که شاید میگیریم رو خرج تحریما کنیم. وقتشه که درست درمون در مورد این تنبیه گروهی صحبت کنیم که 50 میلیون کاربر ایرانی رو تحت تاثیر قرار میده. آیا اگر یه روزی فیلترینگ برداشته بشه یوتیوب به ما 403 میده؟ از نظر بیزنسی یوتیوب به ما 403 بده منطقیه. الان خیلی از ابزارهای دیگه‌اش به ما 403 میده. یکم ضایع است، یکم زیادی ضایع است. ممکنه خیلی بازخورد منفی داشته باشه رو شبکه‌های اجتماعی که یوتیوب 403 داده به کاربرای ایرانی، ممکنه خیلی سر صدا بکنه، از این جهت براشون بده. ولی از یه طرفی هم اسپاتیفای و اطلسیان الان 403 داره به ما میده و من خیلی هیاهویی ندیدم. یوتیوب با اسپاتیفای فرق میکنه، ولی اسپاتیفای هم محبوبه
تنها دلیلی که شاید کسی صداش در نمیاد اینه که یه مقداری عادت کردیم که اسپاتیفای رو با وی پی ان بریم. مثال 1 به 1 اسپاتیفای دیگه. فکر میکنم اسپاتیفای هم به نفعشه که ما با وی پی ان بریم روی اسپاتیفای که بهمون بتونه تبلیغ بده به اون حسابای مجانی. در مورد فیلترینگ یوتیوب حرف آخر من. بعید میدونم که کسی که انگشتش روی دکمه است این ویدیو رو ببینه، ولی احیانا اگر یکی از مسئولین این ویدیو رو دید، توصیه من اینه فیلترینگ یوتیوب رو بردارید. در بهترین حالت دسترسی میلیون ها نفر به کلی ویدیوی آموزشی و غیره و گربه‌ای باز میشه و رضایت میلیون ها ایرانی پشتتون خواهد بود. این اعصاب خرد کنی وصل شدن و قطع شدن از وی پی ان رو از بین میبرید. اگر هم یوتیوب به خاطر تحریم ها به ما دسترسی نداد، 403 بهمون داد، تحریم میفته جلو، تحریم میشه خانه اول. یکم همین بلینکین و نمیدونم گوگل و یوتیوب و اینا فوش بخورن. چرا فقط شما فوش بخورین؟ اونا چیشون بهتر از شماست که کمتر فوش میخورن؟ برد. خانم تارا، میخواستم باهاتون مصاحبه کنم. خب سلام. چند تا سابسکرایبر داری الان؟ 500. چند وقت شروع کردی؟ 4 هفته و نیم. 4 هفته و نیم. بیشترین ویدیویی که ویو داره چنده؟ چند تا ویو داره؟ 113,000 تا ویوز. که این ویدیوه چند تا لایک داره؟ 2600. خب وقت میشه بگی که ویدیوها در مورد چی هن؟ بازی آواتار ورلد. که مخاطبات کی هن؟ یعنی چه کسایی این ویدیوها رو میبینن؟ بچه ها. ویدیوها رو چجوری درست میکنی؟ اینم بگو. با کپکات. کپکات چجوری بوده؟ خوب بوده؟ راحت استفاده ازش؟ آره. از این شات هم بعض وقت استفاده میندازی روی یوتیوب، درسته؟ بیشتر شورت یا بلند یا شلوار؟ بیشتر کوتاه. خب مخاطباتو میشناسی که مثلا چند سالشونه، کجای دنیان و اینا؟ ترکیه. آره بذار من بخونم. اندونزی 13%، بعد ترکیه، فیلیپین، یعنی همه جای دنیا هستن. بعد تو میخوای پول در بیاری از طریق یوتیوب؟ آره. که باهاش تو آواتار ورلد یه چیزی بخرم. جمهوری اسلامی یوتیوب رو یعنی اگر از وزارت ارتباطات یوتیوب رو از فیلتر در بیاره و درآمدت صفر بشه چی؟ میزنم نه دیگه تو چیز دیگه اعتراض میکنی. تو مخاطبات چون همه جای دنیان فرق برات نمیکنه. لطفاً کانال بابامو سابسکرایب کنین، حتی اگه همه ویدیوش خسته کننده و ور حرف و سیاسی بود، ولی حالا به هر حال به خاطر اینکه نشینه تو خونه گریه کنه و به من حسودیش بشی سابسکرایبش کن. مرسی.